بیش از 800 نفر از استادان دانشگاه، پژوهشگران، نویسندگان، هنرمندان و کنشگران فرهنگی به نام ایران در نامه‌ای سرگشاده خطاب به مقامات حکومت اسلامی نسبت به سیاست‌های فرهنگی دولت پزشکیان در قبال مراسم نوروز 1404 در استان‌های آذربایجان غربی و کردستان هشدار دادند و این رویکردها رو تهدیدی برای انسجام و امنیت ملی و عامل تقویت واگرایی‌های محلی توصیف کردند. در این بیانیه با اشاره به مراسم موسوم به پیشواز نوروز و رویدادهای پس از اون، رویکرد جمهوری اسلامی فروکاستن نوروز از یک جشن بزرگ ملی ایرانی به مراسم خرد قومی و طایفه‌ای و محلی نامیده شده. بیش از 800 امضا کننده این بیانیه همچنین از مواضع اخیر بعضی از مقامات جمهوری اسلامی مثل طرح موضوعاتی چون حقوق قومی، فدرالیسم و آموزش زبانهای قومی به شدت ابراز نگرانی شده و این اقدامات رو زمینه‌ساز تضعیف زبان ملی فارسی و برهم زدن وحدت فرهنگی کشور تلقی کردند. در این نامه سرگشاده از مقامات رژیم خواسته شده به جای تأکید بر قومگرایی و تقسیم مسئولیت‌های حکومتی بر اساس اقوام بر تخصصگرایی، شایستگی، وطندوستی و شناخت عمیق از فرهنگ و تاریخ ایران تکیه بشه. امضا کنندگان این بیانیه هشدار دادند که در صورت تداوم چنین رویکردی سکوت رو خیانت به آینده ایران تلقی خواهند کرد و آنچه مسئولیت ملی و تاریخی نسبت به سرنوشت کشور و ملت ایران نامیده شده در کنار روشنگری، کنشگری مدنی و ملی با جدیت دنبال خواهد شد. در این میان امضا کنندگان این بیانیه نام‌هایی همچون ژاله آموزگار، سهراب، کیخسرو، تحمورسپور، ناظری و علی مصفا هم دیده میشن. نکته قابل توجه درباره برخی امضا کنندگان این نامه سرگشاده اینه که خود اونها در جریان انتخابات ریاست جمهوری اسلامی از حامیان مسعود پزشکیان بودند. نکته دیگه اینه که این رویه تازه حتی مورد انتقاد رسانه‌های نزدیک به خامنه‌ای از جمله وبسایت تابناک هم قرار گرفته. ما برای بررسی این موضوع آقای حجت کلاشی تحلیلگر مسائل ایران رو ازشون خواستیم که با ما باشند تا بیشتر به این موضوع بپردازیم و اگه همراه ما هستن میتونیم ایشون رو. حواشی بسیاری داشتین مراسم حکومتی که با عنوان پیشواز نوروز در غرب کشور برگزار شده بود و خب این نامه این نامه خیلی الان حائز اهمیت هست، مخصوصا اسامی که امضا کردن به نام هستند، کسانی هستند مثل خانواده پورناظری، موسیقیدان هستند، همه از ایرانیان کرد هستند و بسیار جالب توجه هست که خانم ژاله آموزگار این اسامی که بسیار جلب توجه میکنه و این هشدارهایی بود که پیرامون این نگرشی که مسعود پزشکیان داره از مدت‌ها پیش خیلی ها میدادن، اما الان ما به عینه داریم میبینیم این هشدارهایی که داده میشد بی پایه و اساس نبوده. شما به حواشی پس از این جشن‌های نوروز که حضور داشتین، نماینده چقدر ویدیوهای زیادی ما دریافت کردیم، دقیقاً نماینده مجلس بود در ارومیه بود اگه اشتباه نکنم، با اون چوب‌ها و هزینه هولناکی که برای اون چوب‌ها شده بود. دقیقاً ویدیوهای زیادی بود از شهرهای مختلف آذربایجان غربی و این و واقعاً جای نگرانی داره بدون تردید. الان با مهمان برنامه مطمئن هستم که ایشون به طور کامل خواهیم داشت ایشون رو. بله جناب کلاشی، با درود و سپاس از حضور شما در برنامه امشب. با توجه به شرایط فعلی ایران چه در داخل و چه از نگاه بین المللی اهمیت این نامه سرگشاده رو در چی می‌بینید؟ درود بر شما بینندگان عزیز. نکته مهمی که این نامه داره اینه که مخاطبش حاکمیت یا قوه مجریه و یا وابسته ها به حکومت نیست و کار هوشمندانه که انجام دادن این بوده که نامه سرگشاده نوشتن، مخاطبش هم ملت ایران هستش. از این جهت مهمه، به این خاطر که خب سلسله جنبان این نوع از شیطنت ها، این نوع از توطئه ها، این نوع از کارنابلدی ها در گام نخست و اول خود این حکومت هستش و قوه مجریه. بنابراین شکایت از دزد به خود دزد بردن امکان پذیر نیست و کار هوشمندانه‌ای کردن که خطاب به مردم نوشتن این مسئله رو و بعد توی این نامه سعی کردن که بشمارن که حکومت داره چگونه در جاهای مختلف، منتسبانه به حکومت چگونه در جاهای مختلف تیشه برداشتن و دارن به
ریشه پرقدرت وحدت ملت ایران میکوبند و چگونه دارن در جاهای مختلف و استانهای مختلف به صورت همزمان شیطنت میکنن و خرابکاری میکنن. معنای کاری که داره حکومت انجام میده در ایران به طور مشخص خرابکاری هستش. در غرب ایران، در شمال غرب ایران همزمان در همین نامه اشاره شده که چطوری در خوزستان هم دارن این شیطنت ها رو انجام میدن. مثلا استاندار اونجا به جای اینکه بیاد با زبان فارسی جشن رو، اعیاد رو، هر چیزی دیگه که هست رو شاد باش بگه، تبریک بگه، سعی میکنه از زبانهای محلی استفاده بکنه در منطقه دیگه هم. چرا؟ به خاطر اینکه همه اینها چون دشمن ملت ایران هستن و دشمنیشون هم مال امروز دیروز نیست، از دیرباز آغاز کردن. اصلا انقلابشون با این دشمنی با ایران آغاز شده. یکی از اساسی ترین وجوه و عوامل وحدت ملت ایران رو زبان فارسی میدونن. زبان فارسی هم زبان ملی ما هستش، هم حافظه ملی ما هستش. یعنی گذشته خودمون رو از درون اون تونستیم تا به امروز برسونیم و مال همه ملت ایران هستش، مال هیچ بخشی از ایران نیستش. اینا سعی میکنن که این وجه رو ضربه بزنن، سعی میکنن که این وحدت ملی ایران رو آسیب پذیرش بکنن تا بتونن نیات خودشون رو پیش ببرن. جناب کلاشی، تا چه اندازه فکر میکنید که دولت پزشکیان به این تذکرات در واقع اهمیت بده و با توجه به اینکه خیلی‌ها معتقد هستن اونچه که رخ داده عمدی بوده؟ معمولا دولت پزشکیان اولا نامه رو بچه دیگه نامه که هستش اینه که افرادی که امضا کردن بسیار وزن سنگینی در حوزه ادبیات، زبان فارسی، زبان شناسی، مثل دکتر حرفه‌ای، خانم ژوله آموزگار، استاد دادبه، استاد کزازی و کسای دیگه تو این هستن، هنرمندان بسیار خوبی امضا کردن این نامه رو و این مهمه. منتها خب دولت پزشکیان اطرافیانش پر از آدم‌های ضد ایرانی هست، افرادی که هم به لحاظ ایدئولوژی و باور ضد ایران هستند، هم سرتاپاشون مافیا و غرق در فساد اقتصادی هست. بنابراین گوش اونها بدهکار نیست. اما وقتی که یک مسئله هست عربیه ولی مسئله‌ای که استفاده می‌کنیم که خائن و خائفو، خائن ترسان هستش، ترسو هستش. وقتی چوب رو برمی‌دارید و معلوم میشه و اشاره می‌کنید که ما متوجه شدیم که شما عوامدانه دارید علیه ایران خیانت می‌کنید، به هر حال وجوهی از اونها میترسن و از طرف دیگه به هر حال بدنه بوروکراتیک ایران پر از بچه‌های ایران پرستی هستش. قطعا جلوی این خرابکاری خواهند ایستاد و یک مقاومت ملی رو خواهد داد در برابر این اقدامات ضد ایرانی و این گستردگی که تو این امضا هست. من مطمئن هستم که اگر وقت کافی می‌بوده ده‌ها هزار برابر بیشتر از این امضا جمع می‌شد. نشون میده که در داخل ایران افکار عمومی حساس شده، پیگیر هست و قطعا این هوشیاری ملی خائنان رو خواهد ترسوند و فکر میکنن که اگرچه دلشون نمیخواد ترتیب اثر بدن، اما به ظاهر هم که شده مثل دبیری که مجبور شدن با اون دروغ‌هایی که شروع کرده بود آخر سر مجبور شدن بسیار به شکل نمایشی عزلش بکنن، یعنی تسلیم شدن، تسلیم افکار عمومی شدن. من مطمئنم در این موارد هم به هر حال سعی خواهند که جاهایی از این گستاخی هایی که انجام میدن یک مقداری عدول بکنن. ولی خب تا جمهوری اسلامی هست و این باند در سر کار هستن، قطعا روند همینه که همیشه بوده. آقای حجت کلاشی، تحلیلگر سیاسی، سپاسگزاریم از حضور شما در برنامه امشب. خواهش می‌کنم.